به نام خدا. بعد سلام دوستان عزیز، فرزاد شریفی هستم. باز هم با یک ویدیو جدید از کانال اینفوتک فارسی در خدمت شما قرار گرفتم. در این ویدیو آموزشی میخوام برای شما یک برنامه جدید یا نشان بدهم که به نام صحبت ترنسلیتر شما میتونید به زبان دری یا فارسی و دیگر زبان ها پشتو هم صحبت کنید و غیره زبان ها. پیش از اینکه شروع کنیم چنل سابسکرایب کنید و ویدیو ما رو با شریک سازید و زنگوله رو روی آل قرار بدهید. میریم طرف ویدیو. خب دوستان، زمانی که روی موبایل نمیدین میرین موبایل خود هوم اسکرین شو باز میکنین. بعضی در آیفون دارین اپ استور تون باز میکنین، اگر سامسونگ دار اندروید دارید پلی استور. قسمت ما آیفون اپ استور رو باز میکنیم، سرچ میکنیم سی های نام برنامه سی های ترنسلیت است. بسیار برنامه خوب است. به زبان فارسی پشتو دست سپورت شده، وایسش درش مثلا به انگلیسی هم دیم و به زبان دیگر بر ما به زبان فارسی یا پشتو وایسش یا صداش سپورت حمایت شده بر ما میگه و ما میفهمیم چی میگه. ببینید وایس ترنسلیت فوری ترجمان صوتی برای همگی. برنامه رو دانلود بگیم. من قبل من دانلود کردیم، اوپنش میکنیم و بازش میکنیم. این قسمت باز کردیم، قسمت میرم زبان دری زری زبان دری ما و فارسی ایرانی یک زبان است، اما فقط امو لهجه یا اکسنت فرق میکنه. زبان دری سپورت نشده متاسفانه، اما فارسی ایران سپورت شده، پشتو افغانستان سپورت شده. فارسی ایران شما میفهمید، ما میفهمیم، و فارسی ایران مثل زبان خود فقط بعضی لغت ها و لهجهشون فرق میکنه. خب روی فارسی کردیم. فارسی. ببین این فیمل خانم میل من فارسی. فیمل خانم فیس. اینجا سرچ سلو فست سرچ میتونیم تیز یا کم کنیم. من خرگوشم یا لات پشت. من خرگوشم یا لات پشت. میتونیم سرچ تیز یا سلو کنیم یا کم. نمی اندازه صحیح است. خب میریم چک میکنیم فعلا. اول انگلیسی که بزنیم، بعضو فارسی به انگلیسی. ما شما میتونین تایپ هم کنین. اگر یک قسمت چک بگیرین روی مایک میتونین نوشته هم کنین به انگلیسی. و یک قسمت مگه فشار بگیرین روی میکروفون میتونین به زبان فارسی هم نوشته و یا تایپ کنین به کیبورد. خب میریم انگلیسی صحبت میکنیم و بعد به فارسی صدایش بشنوین که چطور است. میفهمم شما بسیار اکسایتد یا اجازه دستین. خب گپ شروع میکنیم. ما برای شما پیشنهاد میکنیم. خب باشین. Hi, how are you doing today? سلام، امروز حالتون چطوره؟ سلام، من خوبم. شما چطور؟ Hi, I'm fine. How about you? Did we understand what you said? Yes. یک فیدبک باشن کنیم. خب بازم میگیم یک انگلیسی. Hi buddy, what's up? سلام رفیق، چه خبرها؟ چیزی نه. طرف شما چه خبره؟ It's okay, what's up on your side? دیدین عزیز؟ اینیم ترجمه فارسی. خب اول من پشتو رو چک میکنیم. قسمت آمده روی پشتو می پشتو؟ خانم فیمل خانم میل مرد. پشتو؟ استراحت شه. Aia zai Europei mau căturtei? می Aia zai Europei mau căturtei? اوریجینال. خب پشتو فقط میکروفون داشتین سپورت نشده یا حمایت نشده، فقط میتونین تایپ کنین اگر پشتو گپ بزنین و انگلیسی صحبت کنین. پشتو گپ میزنه. خب آغاز میکنیم. Hi, how are you doing? سلام، تاسو څنګه کوئ؟ How is the weather today? ښه، نن ورځ هوا څنګه ده؟ دیدین دوستان عزیز؟ نو پشتو گپ بگوییم. تاسو کولی شه. You can. دیدین دوستان عزیز؟ خب این هم بود
برنامه سی‌های ترنسلیتر شما میتونید از زبان پشتو به انگلیسی و از زبان انگلیسی به پشتو و از زبان فارسی به انگلیسی و از زبان فارسی به انگلیسی و از انگلیسی به فارسی صحبت کنید و با هر لنگویج دیگر و یا زبان دیگر در دنیا. تشکر که تا آخر با من فضا شدید. صفحه من سابسکرایب کنید و فراموش نکنید ویدیو با دوستانتون شریک و شیر سازین و زنگوله روی آل قرار دهید تا شما اولین شخص باشید که ویدیوهای بعدی من در دسترس شما قرار بگیرد. تا ویدیوهای بعد، خداوند یار و مددگارتان. سلام علیکم.